شمع خاطره آن که خود را نفس شاد ندیده است منم، آن که هرگز به مراد نرسیده است منم، آن که چون غنچه پژمرده در این باغ بسی به دلش باد مراد نوزیده است منم. مونیسه رزاقова 18 март سال 1999 در شهر پنجکند در عائله کارگر چشم به عالم هستی گشوده است. پدرش اکای اماندالله و مادرش نصیبه بانو پدر و مادری خوشبخت بودند، زیرا هدیه خداوندی نصیبشان گردیده صاحب 3 گل دختر نازنین شدند. فرزانه، رخشانه و مونیسه با مرور وقت دختران صاحب جمال به کمال می رسیدند و هر یکی را پس و پیش به حیات مستقلانه گسیل می کردند. با پوشیدن لباس عروسی گل دخترانشان فرزانه و رخشانه والدین اشک شادی می ریختند، دعای نیک می دادند، بیخبر از آن که روزی می رسد و برای دختری از همه خردهشان مونیسه بانو اشک حسرت می ریزند. وقتی که مونیسه بانو در مکتب میانه تحصیلات عمومی رقم 15 تحصیل می کرد، او را همچون خواننده فعال و دختری با ادب می دانستند. از بین همسنفانش به کلی فرق می کرد. هم زیبا بود، هم خوش رفتار بود و هم خوب و اعلی می خواند. در کارهای جمعیتی فعالانه اشتراک می کرد. در قلب‌های جوانیش بسیار آرزوهای شیرین داشت. وقتی که باید مکتب میانه را ختم می کرد و نامه کمال می گرفت، ناگه باد وزان مرگ پیش راهش را گرفت و در نتیجه بیماری 8 ایول سال 2021 زندگی را پدرود گفت و آرزوهایش را با خود به زیر خاک برد. گلها شکفت و گلرخ ما زیر خاک رفت. ما را در این بهار گل بس عجب شکفت. آید پس از بهار چمن را پدید، فصل بهار باغ ما را چون خزان رسید. نونیحالکی که عین کمالات و ثمر بود، با شاخه های پربار آرزو ریشه‌کن گشته، دلها را آزرده، قلبها را آشفته، جگرها را سوزانده رفت. البته تلخ است شربت غم هجران و تلختر بر صرف قامتی که به حسرت جوان برفت. چندان برفت خونز جراحت براستی که از چشم مادر و پدر مهربان رفت. خدایا چه دشوار است برای پدر و مادر فرزند را از دست دادن. الها یگان پدر و مادر از مرگ نابهنگام جگربند عزیز خود شربت تلخ غم ننوشد و بستر ناامیدی را داشته لباس ماتم نپوشد. هر سال اهل عائله، خویش و تبار، پیوندان و نزدیکان در گرد دسترخوان جمع آمده زاد روز مونیسه بانو را جشن می گرفتند. امسال باشد متاسفانه با اشک 6 قطار یاد گل دختر جوان مرگ را می کنند. در این لحظه های غمانگیز ناله های مادر جگر سوخته نصیبه بانو قلب های همگان را ریش ریش می کرد. به قول سنگ و چوب آب می شد. ای نوگل بوستان مادر و ای گم شده زیاشیان مادر، ای کوکب بخت چهره افروز تاریک شد آسمان مادر. ای رفته به خواب ناز بشنو فریاد دل از زبان مادر.
بر مرگ تو آسمان بگرید، مهر و مه و اختران بگرید. زاد رئیس بچه جانم آموده تبریک کنه، خوش آمده تو بچه جانم آموده تبریک کنه، یار دست متبول نکرد، آرزه کشه به بندی دلش بگذگی بری خوش رو بچه جانم همه تو آمده تو، خوش آمده تو. نوحه مادر داد و وای، آه و فغانش تا بر فلک می پیچید. از این عالم گل ناچیده رفتی، زی دنیا سر به سر رنجیده رفتی. زی بیماری بی دوای خود مونیسه جان، عذاب و رنج سخت دیده رفتی. به حسرت رفتی از دنیا مونیسه جان، شود همراه بر تو نور ایمان. جوابی پرسشی منکر نکیر را، خدا سازد برایت سهل و آسان. دلم خواهد گلی روی تو دیدن، کلامی دلکشی لعلت شنیدن. ولی افسوس و واویلا دریغا، میسر نیست گل زین باغ چیدن. خدا باشد مددگارت مونیسه، شفاعات نبی یارت مونیسه. کشیدی درد و راحت را ندیدی، شود جنت سزاوارت مونیسه. بنوشی آب از جویبار کوثر، زیابی سلسبیل هم ای مونیسه. نبینی رنج فردای قیامت، همین را خواهم از الله اکبر. آخر تدبیر کند بنده و تقدیر نداند، تدبیر به تقدیر خداوند نماند. قوش به قنات گفتند، فرزانه و رخشانه بال و پر شکسته ای را میمانند که وی مونیسه گویا از پرواز باز ماندند. فرزندی پدر بسیار مشکل است، آه و فغان و ناله خواهران تا به سما می پیچید. مونیسه چرا خواهدش نبود، یکم بار گپی گندن نزد از خپه جان سه بچه من تا حاضره حالی زبانشونه میپیچد گپی مردگی نمیگه. این خانه باشد میگوین که اپی جانی من در این خانه همیشه دراز دختری من در اپیش پدرگاه تیار کراز که من اپی من تبریک میکنم. مونیسه جان دختر خوش رو بود، مهربان بود، یکم بار گپی گنده نمیزد. جاش جنت باشه و برجانه که باشه برجانه که رفت از عالم نکرد فکر دل پرخون ما، خواب کرد در قعر خاکی تیره آن بی جان ما. رخت خود بست از جهان دون کفن گلگون ما، ناپدید شد از دو چشم ما دور مکنون ما. مونیسه گوهر نایاب ما در خاک شد، در عزایش این دل بیچاره ما چاک شد. در بهاران شد تولد، در تابستان ناپدید، تا به گردون دود آه ما ز داغ او رسید. اشک چشم پیر و برنا در غم او می چکید، کی رود از یاد ما تا مردن این داغ شدید. 22 سال که زیست تاراج شد در یک نفس، جا گرفت کبک دری امروز در کنج قفس. درد ما را نیست اندر دهر دون فریاد رس، بهر ما زندگی قدر ندارد یک نفس. مکتبش نیم کاره ماند و کرد خواهر ما سفر،
ماند آن نخلی به زیب ما به یک بار از ثمر ناگرفته. دست یار و ناچشیده شهد عمر کرد از زیبایی دنیا عزیزی ما گذر. بهر او زیبنده بود در بر داماد نازنین، تخت عروسی برایش بود خوب و دلنشین. حسرت و اندوه بر دل رفت بر قعر زمین، حیف آن رخسار زیبا، حیف آن سرو برین. غنچه نشکفته خشکید از خزان نوبهار، این سفر سوزان جسم جمله خویش و تبار. رحمت ایزد نصیبش باد اندر گور تار، از شفاعات محمد باد هر دم کامگار. تقدیر قسمت‌های نانوشته خود را دارد. پدری بزرگوارش اکای اماندالله در فدراسیون روسیه کار و فعالیت دارد. وقتهای آخر یک دختری شیرین زبانی هم به آزار بود. یکم بار همین تو گفته گپ نمیزد، فقط اپا جان، خواهر جان، تو همین بچه های مایده جان گفته مهربانی کرده گپ میزد. یکم بار ما سخنی بدید منیسه را نشوندگی، فقط مهربانی کرد خواهر جان و دودر جان و فقط سخنای شیرین میکرد. لیل همیشه در جاش تنها باشه. بازگشت همه ما مسائل است. خداوند روزی که هر یک زن را مادر می آفرد، برای مادر، برای والدین دیدن تابوت جوانمرگ جوانان از در سن جوانی از حیات می رفته بس سرگران است. خصوصا در این ایام بهاران که سبزه ها می دمند، در این ایامی که اندلبان چمن در گلزار هستند، سبزه ها می دمند. یاد بودی این گل دختری که عروس نشده، یاد بودی مونیسه نازنین و مادر به اهل این خانواده خیلی یک دهشت است که مفتون نشود. مونیسه یک دختری که بود دیده درو، با مونیسه که من همسایگی داشتم. مونیسه یک دختری که به حد بیازار، دلسوز، مهربان. مونیسه هر وقتی که باید چهره کشود و عیادتی سیاجانی من می آمد، از دیدن مونیسه من و سیاجان خیلی خرسند نشده. بخبر از اون که هر بار که مونیسه من را در تنهایی میدید تسلی میداد که خاله جون زد نشده، خداوند بزرگ است به سیاجان شفا بدهد. بخبر از اون که خودش را مرگوی نو و هنگام دنبالگیر است. همیشه دست صدا میبردارم که یگان مادر در دور فرزند نبیند. الله بزرگ و نصیب جان و پدر مونیسه و خواهرکان و دادرکانش سرد جمیل دهد. امروز روزی زادروزی مونیسه جان است. امروز روزی فراموش نشوندی مونیسه با ما، چون که ما اهلی جمعیت در اینجا جمع آمدیم. امروز در بین ما مونیسه با ما نیستند. روحشان شاد و جاشان جنت باشد. الها خانه آخرتشان آباد باشد. گوه سهرها میخیزم فقط از تگی تریزه خاله گلناره میگفت به یادم میاد دلم چی خیلی میره. یا استالچه بشنم خیال میکنم که ادور آمده خاله جان یک تکک آب ته دلم چی خیلی میره. آنام که کوهان بوند آنام که نبند، هر یک پای یک دیگر یکایک بشوند. این ملک جهان به کس نماند جاوید، رفتند و رویم و باز آیند و روند. هر وقتی که من از تگی پدر میبرومدم، هر وقت هر سال آمده روزی زادروزش به دویده کنون برومده من پیشواز میگرفت. این سحری من خسته آمدم، یاد بودی دخترم مونیسه بانو گفته سزای توشی مونیسه جانو نفهمیدم. یادت بخیر با دختر جونم. خدا الهی پروردگار عالم از جای رفته گردن رازی بچه جانم حلوای بیشت برای تافته باشد. از هر جایی که هفتر سیراب گردیده باشی، عدیداره حضرت مشرف گردیده باشی. خدا صبرت به مادری عزیزت کرد. بچه جانم پناهت بر خدا. برای من خواهر بود، همچون خواهر جان بود. من هر بار از دل خواهم میدر آمدم منیسه جان پیشواز میگیری ما رو. این سال آمدیم پیشواز نمیگیرم.
رفتی و تلاش روح جانت باقی است. یاد تو چه نوری خاندانت باقی است. تا ما به جهان نام و نشانت داریم، محبوب خواهر نام و نشانت باقی است. دنیا به چشمم تیره شد، اپا جان کجایت شما؟ هر سال شما را تبریک می کردم، اپا جان کجایت شما؟ امروز روزی مولودتان هست و شما در بری ما نیستید، اپا جان کجایت شما؟ من شما را پزمان دیدارتان شدم و هر سال شما را تبریک می کردم. این سال کی را تبریک کنم؟ این سال شما در پیش من نیستید، من کی را تبریک کنم؟ هر سال در فصل بهار گلهای با چکچک چین بودید، این سال گلهای با چکچک گفت در من گلهای با چکچک می بیاره. اپی جان جایت جنت